الله الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. صلی الله علیک یا رسول الله، یا امام الرحمه، یا سیدنا و مولانا. انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بک الی الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله. در شب رحلت پیامبر اکرم، پیامبر اعظم، آخرین فرستاده خداوند به سوی بشریت قرار داریم. آخرین شب ارتباط آسمان با زمین. امیرالمؤمنین این اتفاقی که در این شب میخواد بیفته، این رو به این نحو تصویر میکنن. میفرمایند به ابی انت و امی یا رسول الله، پدر و مادرم فدای تو. لقد انقطع به موتک ما لم ینقطع به موت غیرک. با در گذشت تو یا رسول الله اتفاقی افتاد، چیزی قطع شد که با مرگ هیچ کس دیگری در تاریخ این اتفاق نیفتاده بود. بسیاری از انسانها قبل از رسول الله آمدند و رفتند. بسیاری از پیامبران، بسیاری از بزرگان، بسیاری از شخصیتها قبل از رسول الله زندگی کردند، دورانی در این جهان فعالیت کردند، تلاش کردند و مردند، از دنیا رفتند، اما این اتفاق نیفتاد. امیرالمؤمنین میفرماید با مرگ تو یا رسول الله اتفاقی افتاد که با مرگ هیچ کس دیگری در طول تاریخ این اتفاق نیفتاده. یک تحول بزرگی در تاریخ داره امشب اتفاق میفته. لقد انقطع به موتک ما لم ینقطع به موت غیرک من النبوة و الانباء و اخبار السما. چه چیزی قطع شد با درگذشت رسول الله، با رحلت پیامبر اکرم؟ چه اتفاقی افتاد؟ چه چیزی قطع شد؟ امیرالمؤمنین میفرمایند نبوت قطع شد. وحیی که از جانب خداوند می آمد، دستگیری که خداوند از بشریت داشت، راهنمایی الهی نسبت به انسانها به اتمام رسید. البته بله، بالاخره انسانهایی هستند که اوج میگیرند، ترقی میکنند، تعالی پیدا میکنند، الهاماتی از جانب خداوند به اونها میرسه. این فرق میکنه با وحی رسالی، فرق میکنه با راهنمایی خداوند، با دست گرفتن خداوند از بشریت. اون دیگه قطع شد. یعنی تاریخ اینجا یه تحولی درش ایجاد شد، یه تغییری درش اتفاق افتاد در این شب. یک نقطه عطف تاریخیه. خب تاریخ همچون رودی خروشان در حال حرکته. همه ما داریم توی این رود شنا میکنیم. همه ما در یک برهه‌ای از تاریخ بشریت در این رود در حال شنا هستیم. این تاریخ از یک زمانی شروع شده، مسیری رو طی کرده. الان ما در بخشی از این رود در حال شنا هستیم و بعد از ما هم میگذره، میره. این رودیه که یک لحظه توقف نداره. تاریخ یک لحظه توقف نداره، دائم در حال حرکت هست و دائم در حال رد شدن هست. این چیزیه که همه ما لمس میکنیم. گاهی از اوقات هست که تاریخ مثل رودخانه‌ای که یک رودی در یک دشت همواری در حال حرکته.
صدها متر، هزاران متر، چندین کیلومتر گاهی از اوقات این رود به مسیر خودش ادامه میده، نه تحولی درش ایجاد میشه، نه تغییری درش ایجاد میشه، نه. زندگی بشر هم همینه، تاریخ بشر هم همینه. در دورانهایی انسان میبینه زندگی اولاد، فرزندان با پدر و مادرشون، با پدر بزرگ و مادر بزرگشون، با اجدادشون فرقی نکرده، تحولی تو زندگی ایجاد نشده، قرنها میگذره و اتفاق خاصی نمیفته، تغییری نمیکنه. شما در تاریخ گاهی از اوقات این رو مشاهده میکنید که چندین نسل گذشته و هیچ تحولی، هیچ تغییری در زندگی ایجاد نشده. این مثل همون رودخونه‌ای که در یک دشت همواری داره حرکت میکنه. و گاهی از اوقات هست که این رودخونه در سرزمینی واقع میشه که هر از چند دیگه پستی و بلندی داره، یه بالا و پایینی داره، یه آبشاری درش به وجود میاد، یه تغییری میکنه. زندگی بشر هم همینه، تاریخ بشر هم همینه. گاهی از اوقات یه تکانی میخوره، یه تحولی درش ایجاد میشه، یه تغییری میکنه، ولی باز هم خیلی چشمگیر نیست. یه تغییری میکنه، یک قرن میبینیم باز بر همون مسیر داره حرکت میکنه، دوباره یه پیچی به وجود میاد، مسیر این رودخانه تاریخ بشر تغییر میکنه، باز این تا چندین نسل به همون مسیر ادامه میده. این همون رودخانه‌ایه که در یک سرزمینی در حال حرکت است که هر از چندی یک پیچ و تابی میخوره، یک فراز و نشیبی رو طی میکنه. ولی گاهی از اوقات هست که رودخانه میبینید در سرزمین کوهستان در حال حرکت هست، دائم در حال تغییر هست، دائم در حال تحول هست و هر لحظه نو میشه. تاریخ بشر هم همین. و الان ما در چنین موقعیتی هستیم. شما الان شرایط زندگی خودتون رو، سبک زندگی به قول اصطلاحی که معروف شده، سبک زندگی خودتون رو، ارزش ها، اهداف، آمال و آرزوهای خودتون رو و امکاناتی که خودتون رو دارید با 10 سال پیش مقایسه کنید، با 20 سال پیش مقایسه کنید، خیلی متفاوته. و اینکه نسل‌ها همدیگر رو خوب درک نمی‌کنند، فرزندان نسبت به پدر و مادرها احساس بیگانگی می‌کنند، نسبت به پدر بزرگ و مادر بزرگ که اصلا هیچ وجه مشترکی پیدا نمی‌کنند. این به خاطر همینه که تاریخ بشر الان در سرزمین کوهستانی در حال حرکت است و دائم در حال تغییر و تحول هست و دائم در حال نو شدن هست. و البته این خب بنابر فلسفه ملا صدرا، این نو شدن و این تغییر یافتن در همه جای زندگی انسان وجود داره، در همه دنیا وجود داره. این فقط مختص به مباحث تاریخی نیست. این که ببینیم جامعه ها تغییر میکنن، بعضی وقتا افراد سوال میکنن، براشون این سوال پیش میاد که چرا جامعه با 10 سال قبل، با 20 سال قبل انقدر تغییر کرده، چرا جامعه متحول شده؟ خب طبیعیه، جامعه یک برشی از تاریخه. این رودخانه یک مقطعش، رودخانه تاریخ میشه جامعه در اون زمان. و وقتی این رودخانه در حال حرکت هست، طبیعتاً جامعه هم در حال تحول و تغییر هست. و این مسیر مستقیم هم هست، گرد نیست، دایره‌ای نیست. این یه اشتباهیه که ما گاهی از اوقات با خودمون میگیم سال گذشته در همین روز این اتفاق افتاد. مسیر تاریخ مسیر دورانی نیست که برگرده به اون تاریخ قبلی، مسیر مستقیمه. سال گذشته در این روز که ما خیلی اصطلاحاً این رو به کار میبریم، این یک تعبیر غلطیه.
سال گذشته رفته، چندین کیلومتر گذشته تاریخه و این که میگیم سال گذشته در این روز فلان اتفاق افتاد، 2 سال گذشته در این روز، 3 سال گذشته در این روز، این یه اصطلاح غلطیه که ما به کار میبریم، چون اصلا حرکت تاریخ حرکت دورانی نیست، حرکت بر مسیر مستقیم هست. به هر حال ما به یک همچین واقعیتی مواجه هستیم که تاریخ در حال تغییر هست، تاریخ در حال حرکت هست و میبینیم قرآن کریم خیلی نسبت به مطالعه تاریخ و درس گرفتن از تاریخ تأکید داره. این گذشته‌ای که بر این رودخانه تاریخ بشریت گذشته، از ابتدایی که این مسیر آغاز شده و این حرکت آغاز شده و مراحل مختلفی رو که طی کرده تا امروز که ما در این رودخانه تاریخ در حال شنا هستیم و بعد که از ما میگذره و میره به نسل‌های بعدی و تا نهایت تاریخ پیش میره تا این رودخانه به دریا برسه. قرآن خیلی تأکید میکنه روی بررسی و مطالعه در این تاریخ. تعابیر مختلفی قرآن کریم داره، گاهی از اوقات به صورت امری، سیروا فی الارض فانظروا، وظیفه شماست برید در زمین بچرخید ببینید. چه ببینید در زمین؟ وقتی که قرآن میفرماید سیروا فی الارض فانظروا، برید در زمین گردش بکنید، سیر بکنید و ببینید، یعنی چی ببینید؟ یعنی دریا رو ببینید، یعنی کوه رو ببینید، یعنی درخت رو ببینید، یا نه در هر سرزمینی که اونجا رو شما سیر میکنید و نگاه میکنید تاریخی رو که بر اون سرزمین گذشته ببینید، از آثاری که در اون سرزمین باقی مانده شما فانظروا، بنگرید تاریخش رو و از او درس بگیرید. گاهی از اوقات قرآن بازخواست میکنه چرا انسانها نمیرند تاریخ رو مطالعه بکنند؟ افلم یسیروا فی الارض فینظروا، آیا نمیخوان برند توی زمین سیر بکنند، آثار باستانی رو ببینند، آثار تاریخی رو ببینند، آنچه از اقوام گذشته به جا مانده اونها رو ببینند و درس بگیرند؟ افلم یسیروا فی الارض فینظروا. و از این قبیل ما در قرآن این تعبیر رو ما چه به تعبیر امری که سیروا فی الارض و به چه تعبیر بازخواستی که چرا این سیر تاریخی، این سیر در زمین و مطالعه در تاریخ رو بشریت انجام نمیده، در قرآن متعدد داریم. یکی از کتاب‌هایی که من خیلی به دوستان توصیه می‌کنم، کسانی که می‌خوان بررسی بکنند ما در این رودخانه تاریخ که در حال حرکت هستیم یه مقدار خودمون رو بکشیم از این بستر بالاتر و ببینیم ابتدا و انتهای حداقل مسیری که این رودخانه طی کرده تا ما الان در او قرار داریم. این خیلی به انسان دید میده که چه مسیری رو بشریت طی کرده تا امروز. یکی از کتاب‌هایی که خیلی خوب میتونه این نیاز انسان رو برآورده بکنه و من توصیه میکنم به خیلی از دوستان، کتابی هست به عنوان حالا ترجمه فارسیش نگاهی به تاریخ جهان، مال جواهرلال نهرو. خیلی خوب از ابتدای تاریخ مکتوب تا زمان خودش رو نهرو مطالعه کرده و در این کتاب آورده و کتاب‌های تاریخی دیگه‌ای که نوشته شده. خیلی مناسب هست که انسان یه مقدار خودش رو از این رودخانه تاریخی که در او در حال شنا کردن هست بکشه بالاتر و از بالاتر ببینه گذشته این تاریخ رو. تعبیر خوبی مرحوم علامه طباطبایی دارند. ایشون میفرمایند که انسان در بند زمان وقتی که هست مثل کسیه که پشت یک دیواریه و این دیوار یک دریچه‌ای داره، یک پنجره‌ای داره و یک کاروان شتری از پشت این دیوار در حال حرکت هست. هر از چندی یک شتر میاد از جلوی این پنجره رد میشه و میره. منی که این ور دیوار وایسادم میبینم خب این شتر آمد، یه مدتی در مقابل این دیوار حرکت کرد و بعد خارج شد، بعد شتر بعدی، بعد شتر بعدی.
اما اگر من برم بالای این دیوار وایسم، از ابتدای این قطار شتر تا انتهای قطار شتر رو یک جا میبینم. دیگه این که یک شتر رد شد تا شتر بعدی آمد و او رد شد تا شتر بعدی آمد، دیگه این اونجا برای من به این صورت تصویر نمیشه. وقتی فراتر از زمان انسان قرار گرفت، از ابتدا تا انتهای این قطار رو میتونه ببینه و همه رو یک جا بنگره. این مثال زیبایی که مرحوم علامه طباطبایی دارند در مورد اینکه انسان در بند زمان باشد یا خودش رو از بند زمان بیرون بکشد. به هر حال ما در این بستر تاریخ، در این رودخانه که در حال شنا کردن هستیم، اگر خودمون رو بالاتر بکشیم و گذشته بشریت رو مطالعه بکنیم، چه مسیری رو طی کرده و تا اینجا آمده، این دید خوبی برای آینده به انسان میده. و این کاریه که بخشی از فلاسفه این کار رو انجام دادن. مبحثی که به عنوان فلسفه تاریخ مطرح هست و بحث بسیار مهم و همون چیزیه که قرآن به ما دستور میده و امیرالمؤمنین و معصومین به ما دستور دادن که تاریخ رو بنگریم، تاریخ رو مطالعه بکنیم و از تاریخ درس بگیریم. فلسفه تاریخ، کسانی که در این زمینه قدم برداشتند، همینه، سعی کردند که تاریخ رو به عنوان یک واقعیتی که یک اصولی بر او تسلط داره. یعنی چرا این جهت رو تاریخ داره پیش میره، چرا این اتفاقات داره میفته، سعی کردن از این یک قواعد رو به دست بیارن که این مسیری که تاریخ تا کنون پیموده بر طبق چه سنت هایی بوده، بر طبق چه قواعدی بوده، تا بشود از این نسبت به آینده که خب از این به بعد چه مسیری طی خواهد شد. همون مثال رودخانه رو اگر ما در نظر بگیریم، خب همه ما میدونیم که آب به طور طبیعی رو به سرازیری خواهد رفت. بنابراین اون زمان، اون جایگاهی که ما در رودخانه قرار داریم، چون میدونیم قاعده پیش رفتن رودخانه رو که همیشه رو به سرازیری میره، بنابراین میتونیم پیش بینی بکنیم که در آینده این رودخانه چه مسیری رو طی خواهد کرد. وقتی بشناسیم که مسیر آینده این رودخانه، سرزمین هایی که این قراره طی بکنه، از کجا رو به سرازیری هست و کجا به، میتونیم اینو پیش بینی بکنیم. تاریخ هم همینه. تاریخ هم یک سنت هایی، یک قواعدی، یک اصولی بر او حکومت می کند و با کشف این قواعد و این اصول انسان میتونه آینده تاریخ رو پیش بینی بکنه. و لذا خیلی از این اموری که انسان میشنوه، میگن مثلا تاریخ تکرار میشود. این یک نظریه فلسفه تاریخیه که تاریخ تکرار میشود. یا بحث از جبر تاریخ میکنند، یا بحث از روح حاکم بر تاریخ میکنند، یا اونچه که ما معروفه که همه ما شنیدیم که کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا. این خب یک بحث فلسفه تاریخیه. یعنی این عاشورا و این کربلا و این اتفاقی که در سال 61 هجری افتاد مختص یک زمان و یک افراد خاصی نبود، بلکه در طول تاریخ این تکرار خواهد شد. بنابراین بحث فلسفی تاریخ از بحث‌های بسیار مهمی هست که بسیاری از متفکران اومدن در این زمینه نظریه پردازی کردند. حالا اونهایی که بیشتر شهرت دارند، امثال از فلاسفه غرب، بیشتر در این زمینه کار کردند. امثال هگل رو ما داریم، مارکس رو داریم، آگوست کونت رو داریم، توینبی رو داریم. اینا فلاسفه هستند که اومدن در واقع روی فلسفه تاریخ سعی کردن از گذشته انسان، از مسیری که تاریخ طی کرده، یک قواعد و یک اصول و یک ضوابطی رو به دست بیارند و پیش بینی بکنند، آینده نگری بکنند، آینده پژوهی بکنند که در آینده چه مسیری رو بشریت طی خواهد کرد. و البته
این بیشتر در قرن 19 هست. در قرن 20 فلاسفه اومدن از دید دیگری به این فلسفه تاریخ نگاه کردند و ضوابط و قواعدی رو در این مورد سوال قرار دادن که حالا چون وقت خیلی میگذره، بحثا یه مقداری فنی هست، ازش میگذریم. به هر حال ما به این تاریخی که مواجه هستیم، تاریخ دو معنا پیدا میکنه. یک بار هست به اون رویدادی که در خارج اتفاق میفته میگیم تاریخ. یه بار هست به اون گزارشی که از رویداد به دست ما رسیده میگیم تاریخ. تاریخ به دو تعبیر به کار میره. تاریخ به مثابه اون رویدادی که در واقع اتفاق افتاده در عالم خارج و تاریخ به مثابه اون گزارشی که از اون رویداد به دست ما رسید. مثلا خب در همین ایام رحلت پیامبر اکرم وقایعی در مدینه و در منزل پیامبر اتفاق میفته. این نکته هم توجه بکنین، بسیاری از دروغ‌های تاریخی مستندی که ارائه میشه، شما الان با این زیاد مواجه هست. خیلی از این شبکه‌ها، خیلی از این رسانه‌ها برنامه‌های مستند تاریخی میسازن. این برنامه‌های مستند تاریخی که میسازند دروغ‌های مستند، همش واقعیت تاریخی، اما بخشی از واقعیت، نه تمام واقعیت. بنابراین تاریخ رو اگر تمام رویداد رو و تمام واقعیت ها رو گزارش بدهند، این یک جوره. اون گزارش دهنده بیاد بخشی از واقعیت رو مطابق حب و بغض هایی که داره، مطابق اهدافی که داره، مطابق نظریات خاصی که داره، اون رو بیاد گزارش بکنه، اینم در واقع یک نحو تاریخ نگری هست. بنابراین تاریخ به منزله رویداد و تاریخ به منزله گزارش. مثلا اون چه که ما در همین روز و در همین شب در خانه پیامبر اکرم اتفاق میفته. راوی نقل میکنه عبیدالله ابن عبدالله ابن عتبه عن ابن عباس رضی الله عنهما. این در صحیح بخاری به این نحو ارائه شده. قال لما حضر رسول الله صلی الله علیه و آله فی البیت رجال، وقتی که نزدیک فوت پیامبر اکرم بود و در خانه رسول الله عده‌ای مردانی جمع بودند، فقال النبی صلی الله علیه و آله و سلم هلموا اکتب لکم کتابا لا تضلوا بعده. پیامبر اکرم دستور داد، گفت بیارید من یه نوشته‌ای برای شما بنویسم که با این نوشته من دیگه شما بعد از من گرفتار گمراهی نشید. هلموا اکتب لکم کتابا لا تضلوا بعده. فقال بعضهم، بعض از اون افرادی که در خانه پیامبر در اون آخرین ساعات حیات رسول الله حضور داشتند، فقال بعضهم ان رسول الله قد غلبه الوجع. پیامبر تب برش غلبه کرده، بیماری برش داره هذیان میگه. شما میدونید آدم بیمار، کسی که دچار تب هست، تب وقتی میزنه بالا، ناخودآگاه بدون اراده یه سری کلماتی بر زبانش جاری میشه، یه سری حرفایی میزنه، یه چیزایی میگه که ارادی نیست. تعبیری که ما میگیم هذیان میگه، یعنی به خاطر اون ناراحتی، به خاطر اون بیماری، فشاری که اون تب بر انسان آورده، خب یه سری حرفای بی معنی، حرفای بی اراده، کلماتی از زبانش خارج میشه که معنای واقعی نداره. این شخص که اینجا در این بخش صحیح بخاری نام نمیبره، میگه فقال بعضهم. البته در 3 جای دیگه صحیح بخاری
همین ماجرا رو از ابن عباس که نقل میکنه اسم میبره که این کدامه که از صحابی رسول الله بود. حالا کسانی که علاقمند باشن میتونن برن تو صحیح بخاری اون بخشای دیگر رو هم بخونن. فقال بعض اون افرادی که اونجا در پیشگاه رسول الله بودند گفتند ان رسول الله قد غلبه الوجع، تب بر پیامبر غلبه کرده، بیماری بر پیامبر غلبه کرده. این حرفایی که میزنه قابل اعتنا نیست، حرفاش هذیانه، حرفاش ارادی نیست. و عندکم القرآن حسبنا کتاب الله، شما قرآن رو دارید بس دیگه، نیازی به نوشته پیامبر ندارید. پیامبر چی میخواد بنویسه؟ پیامبری که الان گرفتار تب شده، تب بر او غلبه کرده، لازم نیست، نمیخواد بدید پیامبر چیزی بنویسه. شما قرآن رو دارید، حسبنا کتاب الله. فاختلف اهل البیت واختصموا. ابن عباس میگه که اونایی که تو اون خونه بودن دعواشون شد، اختلاف کردند. فمنهم من یقول قربوا یکتب لکم کتابا لا تضلوا بعده و منهم من یقول غیر ذلک. دعواشون شد. یه عده‌ای گفتن بابا رسول الله داره میگه بیارید به من یه نوشته‌ای براتون بنویسم که دیگه گمراه نشید شما بعد از من. عده‌ای هم گفتن نه، پیامبر گرفتار تب و هذیانه، پیامبر. دعواشون شد با هم دیگه، افرادی که اون روز در خونه پیامبر بودند اون لحظه. فلما اکثر اللغو و الاختلاف، وقتی دیگه خیلی بالا گرفت این اختلافشون، این دعواشون، این سر و صداشون خیلی بالا گرفت، قال رسول الله، پیامبر اکرم فرمود قوموا عنی ولا ینبغی عندی التنازع. پیامبر فرمود پاشید برید بیرون، جلوی من دعوا نکنید، پاشید برید بیرون. پیامبر دیگه منصرف شد از این که اون نوشته ای رو که جلوگیری میکرد از انحراف و گمراهی امت. خب نخواستن، نذاشتن، جلوشو گرفتن، گفتن نمیخواد پیامبر چیزی بنویسه. و پیامبر فرمود که پاشید برید بیرون. بعد عبیدالله ابن عبدالله ابن عتبه میگه فکان یقول ابن عباس میگفت ان الرزیه کل الرزیه، همه مصیبت این بود، همه مشکل، همه مصیبت این بود. ان الرزیه کل الرزیه ما حال بین رسول الله و بین ان یکتب لهم ذلک الکتاب. همه مصیبت این بود که نذاشتند پیامبر اون نوشته رو بنویسه، حائل شدن، مانع شدن، نذاشتن پیامبر اون نوشته رو بنویسه. لاختلافهم و لغتهم، به خاطر این بود باعث اختلاف امت شد. این همه اختلافاتی که ابن عباس اون زمان، خب اختلافات بعد از رحلت پیامبر اکرم اختلافات بین مسلمان ها آغاز شد و هرچه زمان گذشت اوج گرفت. ابن عباس میگه همه مصیبت این بود که نذاشتند این نوشته را پیامبر بنویسه. و الله اگر این پیامبر این نوشته رو نوشته بود، این همه اختلاف و این همه نزاع، این همه دشمنی بین مسلمانان پیش نمی آمد. خب این یه واقعیتیه که در عالم خارج اتفاق افتاده و شیعه و سنی نقل کردند. اون لحظات تلخی که در خانه رسول الله در زمان وفات پیامبر اکرم اتفاق افتاد و مانع شدند از اینکه این نوشته نجات بخش رو و مانع از گمراهی رو پیامبر اکرم بنویسند. خب این یه گزارش تاریخیه. حالا این گزارش میاد در گزارشگران مختلف دچار حب و بغض هایی میشه و تفاوت هایی میکنه. خود همین صحیح بخاری 4 جا این مطلب رو نقل کرده و البته با تفاوت های خیلی کمی، ولی خب همین در گزارش دهندگان دیگر به صورت های مختلف گزارش میشه. این میشه همون تاریخ به مثابه گزارش. ما انشالله در شبهای بعد این بحث رو پی خواهیم گرفت. یکی از بحث‌های مهمی که ما داریم این هست که ببینیم فلسفه تاریخ از دید قرآن کریم چیه و قرآن کریم این مسیر تاریخی بشر رو چگونه تصویر میکنه، چه مراحلی رو انسان پشت سر گذاشته و این تاریخ بشریت به چه دریایی منتهی خواهد شد.
این سیر تاریخ بشر رو و این فلسفه تاریخ بشر رو از قرآن کریم وقتی انسان بداند، اون وقت میتونه تشخیص بده که حالا منی که در این مقطع تاریخ قرار دارم چه باید بکنم، در کدام سمت تاریخ باید بایستم، سمت صحیح تاریخ کدوم سمته. این اصطلاحیه که شما زیاد میشنوید، میگن سمت صحیح تاریخ. خب سمت صحیح تاریخ کدوم سمته؟ و من از کجا بدونم در این برهه تاریخی که من در این رودخانه تاریخ قرار دارم چگونه باید عمل بکنم؟ این همش نیاز به فلسفه تاریخ داره و فلسفه تاریخی که بر اساس قرآن کریم باشه، بر اساس معارف الهی باشه. ما در این چند شب، در این 3 شبی که در خدمت شما هستیم، این بحث رو انشالله به نتیجه خواهیم رساند تا راهنمایی برای ما باشد که چگونه در این غوغاهایی که در دوران ما پیش میاد، در این التهاباتی که در زمان ما پیش میاد، در این شرایطی که ما در او واقع میشویم، چگونه عمل بکنیم، کدام سمت بایستیم که سمت صحیح تاریخ باشه. امیدواریم که خداوند به همه ما توفیق بدهد که بتوانیم از آخرین نسخه حیات بخش الهی که قرآن کریم هست به نحو احسن استفاده بکنیم و این دوران زندگی خودمون رو با سربلندی و با سعادت به پایان برسانیم. و السلام علیکم و رحمت الله.